همین الان که داری این ویدیو رو نگاه میکنی ممکنه یه نفر در حال تست راه‌های نفوذ و پیدا کردن راه‌های هک کردن شبکه شما باشه. تمام دستگاهی که توی اینترنت هستن در معرض دیدن، از یه مودم خونگی بگیر تا شبکه وسیع سازمان شما. همیشه خدا هکرها، سازمانه دولتی، غیر دولتی، امنیتی، غیر امنیتی و حتی یه بچه 10 ساله در حال پیدا کردن و کشف راه‌های نفوذ به شبکه‌های مختلف هستند تا برای تفریح، سرگرمی، دزدی یا خیلی راه‌های جدی‌تر دزدی اطلاعات شما و چیزایی که برای دشمنان سازمان شما اگه تجاری هستید، اگه غیر تجاری هستید، حتی اهداف سیاسی، اونا رو به کار ببرن. چرا خودمون این تست نفوذ انجام ندیم تا حداقل متوجه بشیم که راه‌های نفوذ به شبکمون چیه؟ یکی از ابزارهای خوب و قدرتمند که با درصد قابل قبولی میتونه به ما نشون بده که راه‌های نفوذ به شبکمون چیه، Nmapه. خیلی ساده است، کار کردن باش راحته و تو به عنوان یه ادمین یا مدیر شبکه میتونی خیلی راحت باش تست بکنی شبکتو و متوجه بشی که راه‌های نفوذ چی داری و اون راه‌های نفوذ رو در مرحله بعدی ببندی. مسلماً قدم اول اینه که متوجه بشی راه‌های نفوذ چیه. اگه ندونی راه‌های نفوذ به شبکت چیه، خب چطوری میتونی ببندیش؟ قبل از اینکه شروع کنید مطمئن بشید که شما اجازه و اتوریتی تست نفوذ رو دارید یا نه. چون معمولا فرق بین یه هکر و یه متخصص امنیت در نحوه پول گرفتنشونه. در واقع شما حقوق میگیرید، متخصص امنیت حقوق میگیره، ولی هکر باج میگیره. وگرنه تفاوت توی ابزارا نیست. همون ابزارهایی که هکر استفاده میکنه شما هم به عنوان یه متخصص امنیت عیناً همون ابزارها رو استفاده میکنید. شما برای تست نفوذ، اونم برای تست نفوذ، شما برای رفع این راه‌های نفوذ و بالا بردن امنیت شبکتون، اون واسه این که به شبکه شما نفوذ بکنه و اطلاعات شما رو بدزده یا نابود بکنه. پس تفاوت در ابزارها نیست. در مراحل اولیه ابزارهای هک و تست نفوذ یکیه. خلاصه اگه کسی ندونه شما دارید چه کار میکنید، چه تست نفوذی انجام میدی، ممکنه در همون مراحل اولیه IPS صداش در بیاد، آلرت بده و بعد دردسر بشه برای همه، به خصوص اگر که سازمان شما تیم اینسیدنت ریسپانس یا پاسخ یا واکنش به حوادث داشته باشه. پس مطمئن بشید که حتما از نوع چکاپ شما و مشخصات تست نفوذ شما آگاه باشن و الا ممکنه برای همه دردسر بشه. خب مرحله اول نصب Nmap هست. برید داخل سایتش و بسته به اینکه لینوکس یا ویندوز هستید نسخه مناسبتون رو دانلود بکنید. برای نصبش ممکنه بین 1 تا 2 دقیقه بیشتر طول نکشه. اگه نصب ویندوزی انجام میدید بعد از دانلود چند تا نکست ساده باید بزنید و نصبتون تموم میشه. اگه نصب لینوکسی انجام میدید ممکنه که بنا به اینکه لینوکستون رد هتی باشه یا اینکه دبیان بیس باشه از دستورات مختلف استفاده بکنید. در دبیان از دستور apt-get استفاده میکنید، در رد هت بیستا از یام اینستال استفاده میکنید. حالا که نصب شد بریم سراغ انجام کار. خب من توی این ویدیو سعی میکنم همشو با دستور بهتون نشون بدم، چون دستورا رو هم میتونید تو محیط کامند به کار ببرید، هم حتی اگه GUI یا گرافیکش رو در نظر بگیرید میتونید اون بالا توی کادر دستوراتش دستورات بنویسید. نسخه گرافیکی ویندوزی این اپلیکیشن Nmap اسمش زنمپه. پنجرهش این شکلیه و توی کادر تارگت شما میتونید دستور بنویسید. ساده ترین تستی که میتونید انجام بدید پینگ سویپ یا پینگ اسکن هست. دستورش خیلی ساده nmap-sn و بعد رنج یا آی پی مورد نظرتون رو میتونید اینجا بنویسید. این میتونه یه آی پی یه کامپیوتر دیگه یا یه سرور یا یه روتر یا هر چیز دیگه ای باشه. مسلما شما برای اینکه تست نفوذ شبکتون رو انجام بدید از بیرون، مثلا از خونتون، میتونید این دستور رو بنویسید و بعد این بشه آی پی پابلیک سازمان یا شرکتتون. مسلما این کار رو از داخل هم میتونید انجام بدید. من الان از داخل شبکه داخلی سازمانم دارم این کار رو انجام میدم. رنج مقصدم 192.168.1.0 و میخوام یه پینگ اسکن کامل انجام بدم ببینم چندین با شبکمون. همین دستور رو عیناً شما میتونید بردارید ببرید توی محیط کامند روی اون کامپیوتری که Nmap نصبه، اینتر بکنی و به راحتی این اجرا میشه. برای اجرا کافیه دکمه اسکن رو بزنید. خب تموم شد. ظرف 5 ثانیه و 96 صدم ثانیه، ظرف کمتر از 6 ثانیه کل شبکه منو اسکن کرد و نتایج داره بهم نشون میده. همونطور که میبینید 192.168.1.1 1.10 1.70 1.83 100 و 1.193 و چند تا آی پی دیگه.
اینجا قابل رؤیت هستن. همه اینها رو مک ادرساشون رو کشیده بیرون، دقیقاً گفته که چه جور سیستمی دارن، البته بسته به این که اون دستگاه‌ها عملیات هاردنینگ روشون انجام شده باشه یا نه، امنیتشون بالا برده شده باشه یا نه. همینطور که می‌بینید حتی برای بعضی از سیستم‌های من اسمشون رو هم نوشته، هاست نیمشون و میزان امنیتشون اینجا قابل چک شدنه. مثلا یه دستگاهی با IP 1244 حتی به من گفته که این دستگاه HPه، یا یک دستگاهی با IP 1242 به من گفته که دینستاره. 12 تا هاست برای من کشیده بیرون، 12 تا IP که در حال کار هستن، 256 تا IP چک شده، ماحصلش 12 تا IP تونسته بکشه بیرون و تمام این کارا رو در کمتر از 6 ثانیه انجام داده. خب حداقل چیزی که الان ما میدونیم اینه که 12 تا دونه دستگاه روشنه، در حال کاره و اصلا نمیدونیم که دستگاه‌های دیگه، IP-های دیگه آیا دستگاهی پشتشون هست یا اینکه فایروالی چیزی دارن که باعث شده که به این نوع اسکن جواب ندن. پس ممکنه بقیه IP ها واقعا خالی نباشن، دستگاهی باشن که به دلایل امنیتی به این پینگ سویپ ما جواب ندادن. خب تبریک میگم، مرحله 0 تست نفوذ رو با موفقیت گذروندید. بریم مرحله 1. یه مرحله میخوایم عمیق‌تر بشیم. برای عمیق‌تر شدن میتونیم پورت اسکن انجام بدیم. برای پورت اسکن میتونیم از سویچ S استفاده کنیم. پس مینویسم -S، T برای TCP و U بزرگ برای UDP. تست کردن. خیلی خوب، اسکن میزنم و رنجمون رو ببینیم از نظر TCP چه نتیجه‌ای حاصل میشه. خب میبینید که تارگت رو عوض کردم. الان فقط یه دونه IP رو گذاشتم، به خاطر اینکه اگر بخواید یه رنج رو تست بکنید باید ولش کنید برید چند دقیقه بعد بیاد، چون برای هر سیستمی احتیاج داره که بیشتر از حتی 1 دقیقه وقت بگذاره تا همه اون پورت های مربوط به اون سیستم رو چک بکنه. الان فقط برای IP 192.168 که ما که یه روتر سیسکو هست، دقیق تر بگم یه سویچ سیسکو هست، تقریبا 116 ثانیه نزدیک به 117 ثانیه زمان گذاشت. کلیه پورت های TCP به دلیل این تی بزرگی که اینجا میبینید کلیه پورت های TCP چک شد و فقط یه پورت باز پیدا کرده که با رنگ سبز نمایش میده، پورت 22 TCP که SSH هست باز هست. و خب واقعا هم همینجوره، ما روترمون رو خیلی امنش کردیم. اسکن پورت های UDP خیلی بیشتر طول میکشه، به این علت که در TCP شما یه تری وی هندشیک اون اول کار داری، به واسطه این تری وی هندشیک میشه اسکن های سین و چیزهای مشابه رو خیلی سریعتر به نتیجه رسید. ولی در UDP همچین چیزی وجود نداره، شما باید کامپیوترتون اصرار بکنه در اسکن کردن و جواب گرفتن، برای همین خیلی بیشتر طول میکشه. مثلا تو این تستی که ما الان داریم اگر نگاه کنید 1140 ثانیه یا یه چیزی نزدیک به حدود 20 دقیقه طول کشیده تا ما بتونیم جواب رو دریافت بکنیم. نهایتا از این سویچ یا روتر ما در واقع 3 تا پورت باز کشیده شده بیرون، پورت 67 که برای DHCP هست، پورت 161 و 162 که برای SNMP استفاده میشن. این فقط تست به ازای یه IP بوده. اگر شما بخواید که یه رنج کامل رو تست بکنید ممکنه که چندین ساعت مجبور باشید این رو رها کنید و برید سراغ کارهای دیگه‌تون و بعد برگردید و نتیجه تست رو مشاهده کنید. خب تبریک میگم به شما، لول اول تست نفوذ رو هم با موفقیت پشت سر گذاشتید، دارید یواش یواش متخصص میشید. یه مسئله، اون تست قبلی که انجام دادیم که پینگ اسکن بود، درجه حساسیتی که برمیانگیزه، یعنی اون حساسیتی که ایجاد میکنه توی شبکه یا اینکه اون شاخک‌های فایروالا یا IPS شبکه‌تون تیز بشه، بسیار بسیار پایینه، چون پینگ تو اکثر شبکه‌ها یه کار خیلی عادیه. این یکی که الان انجام دادیم و اسکن پورتا رو انجام دادیم، بسته به اینکه اون IPS تون یا IPS تک تک سیستما، به اصطلاح هاست سکیوریتی یا اون ابزار فایروالی که روی تک تک سیستماتون نصبه، حالا میخواد نود باشه، کاسپر باشه یا هر چیز دیگه ای، در صورتی که تنظیمات خاص حرفه‌ای روش انجام شده باشه، شاخک‌های اون سیستما تکون میخوره و متوجه میشن که یکی داره شیطونی میکنه، داره پورت اسکن انجام میده. 199% شبکه‌ها اصلا هیچ حساسیتی نسبت به این دو نوع اسکنی که انجام دادیم تا این نقطه اصلا نشون نمیدن. خب وقتشه بریم سراغ لول دوم تخصص تست نفوذ. اون هم اینه که ما الان به جای این که حالا یه پینگ ساده بزنیم یا پورت اسکن بکنیم، بریم سرویس ها رو اسکن بکنیم، ببینیم روی دستگاهمون چه سرویس هایی فعاله. این تست لول دوم حرفه‌ای تره، در نتیجه کنتره و شاخک ها رو بیشتر تکون میده، حساسیت بیشتر ایجاد میکنه و برای این یه مدل حتما باید
اگر تیم امنیت اطلاعات یا حفظ امنیت اطلاعات یا مقابله با هک و اینجور چیزا توی سازمان یا شرکتتون دارید، حتما اونها رو در جریان بذارید که بدونن تست شما در حال اجراست و واکنش های خیلی خاص انجام ندن. خب برای اینکه سرویس اسکن انجام بدید، همونطور که می‌بینید از سویچ V استفاده کردم بعد از سویچ -S. V بزرگ برای تست سرویس ها استفاده میشه. همون یه دونه کامپیوتر یا همون یه دونه سویچ رو تست کردم و همونطور که می‌بینید ظرف تقریبا 23 ثانیه اومد کشید بیرون که چه سرویس های روی این فعاله. یه حالت جدول مانند به شما نشون میده که این سرستوناشه، پورت و در واقع استیتش که آیا اوپنه یا کلوزه یا فیلتره یا هر چیز دیگه، سرویس و اینکه ورژنش چی هست. و در کمال تعجب میبینیم که پورت رو پیدا کرده 22، این که چیز خاصی نبود، قبلا هم دیدیم با هم دیگه. فهمید که اوپنه. اینجا سرویس SSH و حتی ورژن SSH رو برای من میکشه بیرون. اینجاست که یکم خطرناک میشه. یعنی اگه ما قرار باشه که سرویس ران شده روی دستگاه طرف مقابل رو به همین راحتی آب خوردن بکشیم بیرون، پس ببینید چقدر هک کردن ساده میشه. قدم اول توی هک کردن اینه که هکر متوجه بشه این سرویسی که روی اون دستگاه رانه اصلا چی هست و ورژنش چیه. از این سویچ هایی که تا الان دیدیم به صورت ترکیبی هم میتونیم استفاده بکنیم. یعنی سویچ T و سویچ U همزمان میتونه استفاده بشه، هم پورت های TCP هم پورت های UDP رو استفاده میکنه. اگر V رو هم اضافه بکنیم، سرویس هایی که روی این پورت ها در حال سرویس دادن هستن رو هم براتون لیست میکنه. خب این هم خروجی Nmap با در واقع سویچ -S U و V. U که مال UDPه، V هم مال سرویس هست. این دفعه اومدم روی کامند پرومپت زدم که ببینید که توی کامند پرومپت زدنش هم هیچ تفاوتی نمیکنه، به همون صورته. و یه آی پی دیگه هم زدم. این آی پی ویب سرور ماست توی محل کارمون و در واقع یک سرور ایزابل هست. همونطور که میبینید پورت 69 UDP و 5000 UDP در واقع باز هست که البته استیتش فیلتر کرده ورودش رو. 5060 هست که مال سیپه و همونطور که میبینید سرویسش نوشته سیپ، ورژنش هم نوشته، حتی نوشته IPPBX 2.11 و دقیقا کد 200 هم برگردونده، یعنی اینکه کاملا تایید داده به درخواست سیپ. و یه پورت 5353 هم هست که مال MDNS که سرویس دیسکاوری DNS هست. اینا رو تشخیص داده که روی این در واقع سرور ما که یه سرور لینوکسی هم هست، تشخیص داده که بازه. خیلی طول کشید، 1141 ثانیه، یعنی باز دوباره نزدیک به 20 دقیقه طول کشید. همون حالت -SU هست. V که میزنی اون دو تا ستون اضافه توی جدوله در واقع اضافه میشه که ستون سرویس و ستون ورژن هست که دقیقاً سرویس ها رو هم تشخیص میده و ورژن رو هم به شما نمایش میده. این کار هکر رو خیلی آسون میکنه. یعنی الان هکر شما دقیقاً میدونه که خب این پورت ها با این شماره ها باز، پشتش هم تازه چه سرویسی هست. یه سرچ ساده که شما بزنید که آقا برای یه سرور ویب چه جور هکایی وجود داره، چه جور حالا اصلا هک هم که نخواهی بکنید چجوری میشه سرویسش از کار انداخت، یه دیداس کرد، دینایل آف سرویس اجرا کرد و از کار انداختش. اینا اطلاعاتیه که در واقع هکر اگه داشته باشه خب خیلی کارش راحت تره. کافیه فقط رنج مثلا میگم 192.168 یک ما رو بذاره برای در واقع اسکن و متوجه بشه که مثلا سرور ویپ ما روی IP 100. خب بیچاره شدیم به همین راحتی. مسلما تو این ویدیوهای کوتاه من نمیتونم همه سویچ های این دستور رو بررسی بکنم. اینا سویچ های خیلی لازم و مطرحی بود که توی Nmap استفاده میشه و همه کسایی که میخوان یه تست نفوذ انجام بدن، ساده ترین ابزاری که در اختیارشون هست همین Nmap هست و این سویچ هایی که دارید میبینید. خب تبریک میگم، لول دوم تست نفوذم با موفقیت پاس کردید. حالا فقط میمونه تستای دقیق‌تر و عمیق‌تر. خیلی ابزار دیگه هست برای تستای عمیق‌تر و دقیق‌تر. یکی از اونها ابزار نسوس هست که توی برنامه‌مون هست، ویدیوهای مربوط به اون رو هم ضبط بکنیم. ابزار نسوس یکی از ابزارهاییه که برای هم تست
نفوذ و تست حفره‌ای که توی شبکه هست استفاده میشه. همین که خیلی کارهای قدرتمندتر و عظیمتری میتونه انجام بده. مسلما اون یک نسخه تجاری هست، بسیار حجم بالاتری داره، یک سرور اصلا میطلبه برای خودش که راه اندازیش بکنید و خیلی کارهای دیگه میتونه انجام بده. از جمله اونها این هست که به تک تک دیوایس های شما توی شبکه میتونه لاگین بکنه، تنظیماتش رو میتونید تغییر بدید، تنظیمات دستگاه ها رو یا کامپیوترها، سیستم عامل های مختلف و حتی پچ ها رو هم میتونید روشون نصب بکنید. خب حالا نوبت شماست، دست به کار بشید. هیچ چیزی اضافی لازم نداره. خیلی راحت چند مگابایت از سایت انمپ دانلود میکنید، نصب میکنید و شروع میکنید به کار کردن. برای من کامنت بکنید که چه سویچ دیگه ای رو توی انمپ پیدا کردید که اون سویچ هم میتونه به لیست سویچ های پرکاربرد انمپ اضافه بشه.